منزل کجاست منزلی او در دل است اما ندارم ما همه دیوانه اینجا کسی آخر کجاست سردی سربار مرحبا چشم از تو شد منور مرحبا حسنی تو روحی مصور مرحبا چرخ از تو شد مدور مرحبا این خوش آمد این تکلف بهر چیست ما که محتاجیم به لطف شما از کجا سر میکشد این مدعا مهربانی میکند بر دوستان تو خدا او به هر کس مهربان است مهر او بر دوستان بیشتر دوست شو با من نکن از من حذر این معما نیست من با جان و دل میکنم دوستیت را قبول پس بکن ایستاد بر من دوستی بحری مایان مغز اندر پوستی چیسان اثبات سازم بین گرفتم من ز جنت ارمغان بهترین میوه به جشنواره از آن عجایب این درخت امتحان کو به آدم امتحان باشد نه بر تو دانه از آن نمایی نوشی جان به چی لذت میبری تو بگمان شربتی عشقی تو افزون میشود ورنه این دل خرقه خون میشود به جرأتت آفرین به صورتت آفرین به قدرتت آفرین به سرعتت آفرین نه تنها سایه افکنده ابر نه تنها آب رحمت
گه با رعد و برق خود همه خاک جهان را دید. خیانت در دل هر دوست خروشد می شود محشر. وفاداری صداقت هم بماند زیر خاکستر. سبا از بوی زلفت شد معطر، از آن گلغنچه ها باشد منبس. شدم من از زلفان برافشان و حسن روی تو مفتون و حیران. نشد صدرنگ خود از خود طبیعت، یکی بر حسن و دیگر بهر زینت. خدا داده است هر جا رنگ لایق، همه زیبا و چشم عاشق. و یک گل سوز و ساز ماست چند به نالایق دهد احسان خداوند. ببخشم بهر تو بارو بساتم، چه ارزد آن دهم بهرت حیات. از آن تو گلستان ها چمن ها و مهر جنگل و سرو و سمن ها. نثارت میکنم این خلق سزان، وصالت میکند ارزنده اینجا. حیات افزای دریا هاست از تو، بهشت آسای موا هاست از تو. همه باقی از هر بخش و فدای زمین متخوار خاک پایت. محبت رو حیا شد زیب و زینت، ندارد به حیا هرگز محبت. مناسب نیست با تو او نشاید. از او تفتی سگو گوسفند آید. قابل اندازه دیگر رو که اندازه نکن. همراهی که بیاکنه و همراهی که دوست تو کمونیک میشود اقلیم پر تو نگردد هشگاه وزن تو. بی بیکار است مطمئنم. خاموشی صداقی، این چه غلغل؟ بله از بحری ما یک تا خداوند که در هر زمه از بوی نشانه. فقط یک تا کپت بس این فسانه. شما رو پیشی چشم از جهل و تار است. پدر مادر شریعت رو میداند. تو اقلیمه این آبی شریعت. چرا رنگیان نپرسید این چی کار است؟ بله اقلیم میشود از بحری منظام. دم است حابیل در حقیقت. چرا بیهوده این پرخوش و تخت فقط از بحر خود جای تدبیر؟ بله اقلیمه میشود از بحری منظام. ماشی به شرف اقلیمه از من. بدان توفتان چون سیل بارد، خدا شاهد به من فرقی ندارد. کدام تقدیر من حال ذات یکتا شما هم وقتی خود جایت آنجا. عبادت میکنیم، آماده باشه، برای حق همه ایستاده باشه. ای صاحب جهان ها، سرچشمه زمان ها، بخشیده ای مکان و خود بیرون از مکان ها.
دریا و کوه و صحرا از سونی توست چون خواب با قدرت و توانا تو سایبان افلاک حمد و ثنا بنامد حمد و ثنا بنامد مشکل کشا مقامت صد شکری فیضی آمد بقای علم و هم حکمت خدایا ایا سرچشمه قدرت ببخشا تو ما را لطف هم خون آفریدی به حسن خلق مفتون آفریدی حمد و ثنا بنامت حمد و ثنا بنامت مشکل کشا مقامت صد شکر لطفی آمد خدایا خداوندا بابایان مهربانی کسی را هیچگاه در ره نمانی بابا هم رزق همشی با قناعت به دل افزوده مهن و متانت حمد و ثنا بنامد حمد و ثنا بنامد شد رهنما کلانت شد شکری لطفی آمد حمد و ثنا بنامد حمد و ثنا بنامد مشکل کشا مقامت صد شکری فیضی آمد چرا خاموشی در این گوشه کن؟ چی فرمایی به این فرزند دلخون؟ عبادت کن برای ذات بکن خدا بر طاعتم حاجت ندارد دلی من هم آن رغبت ندارد اگر راضی نی از ذات یکتا راضی نیم امروز اصلا مشام خاک زودتا ببین مای بنده همان بی که زی تقصیر خیش عذر به درگاه خدا آورد ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که بجا آورد شکر کنم عمر به سر میبرم عاقبتی کار ولی میبرم شکر کنم توبه کنم برای چی؟ گر نکنم قهر کنم قهر کی؟ شکر کنم شکر به غم خوردن از زندگیم برای همین مردن است الحذر خدایا زین میوه تلخ گمان کردم شیرین است چون نخل ما نخلی کسافت میوه آورد به مایان کلفت و داغ و غم و درد نمیکردید میل نخلی جنت نمیخوردید افسوس و ندامت به تو از قهر یزید خوف و بیمت همه این کاری شیطانی رجیم است چی عیبی داند در این کار درختان دیگر بودن بسیار خدایا با مایان مهربانی کسی را هیچگاه در ره نمانی با ما هم رزق بخشی هم قناعت به دل افزوده امید و متانت حمد و ثنا بنامد حمد و ثنا بنامد ایا فرزند ما یک دان و یک مغز کنون میلش مرا هرگز مبینست مترس از ما مترس از آه و واهم نمی ارزم به چیز خاکی راهم مکن زنهار پروا از شریعت به یاد خود نآور باغ جنت مکن از هیچ چیز احتراسی مکن از دوزخی سوزان حراسی نمی گویم زی خویش و اقربا ترس همه بگذار تنها از خدا ترس مسوزان تو غریب و مبتلا را بکن وردی زبان نام خدا را تو شکری رزگاری با صفا کن تو قرض آدمیت را ادا کن بله آن صفا در ابتدا شد ولی آخر به بدبختی فنا شد زینا شکری شود حالی تو بدتر مبادا که شوی سرسان لبتر
نخواد این زندگی به مدعا شد. چرا جان عزیزم به بقا شد و من مرگ است خیلی دهشت آور کنم لعنت خودم را خود در این در خدایا ناخوش آمد. علاجم چیست؟ خودکشم. خود مرگ آن چگونه؟ ناخوش آمد. بود آیا حقیقت خودکشم آمد؟ بود آیا حقیقت؟ چرا خاموشی؟ ده جوابا. چرا خاموشی؟ ده جواب. خودی تو کیستی؟ پستکی پست. مطمئن شو که من هستم قوی است. به دنیا آمدی پاینده هستی بمیرد جسم تو خود زنده هستی. مگر بهتر نگردد حالی زارم؟ جواب خود است و انتظارم. شود بهتر اگر چون ما شوی تو شوی پیرو اگر با ما شوی تو. حیاتی خود چی سازده بود؟ بگویم راستش ما مرغی آزاد. شما هستید خوشبخت و خوشیخوا؟ تو باید بیگانه نمیشه بر ما بگو که تو خدا خوشبخت آیا؟ چنانه که ببینی من غریبم، دل افکارم، حزینم، مضطربم. بله من بدبخت، اما به هر حال به این قدرت ندانی بخت و اخبار. به زور و قدرت خود ای برادر منم با ذات بی همتا برابر. اگر بودم خدا بر روی دنیا نآورم تو را انسان سراپا. بر رویش نظر افکنده با تو به درگاهش کنیم اسیان. بر رویش با تفاخر میکنیم اعلان که ما هم به زوالیم، که ما هم صاحب عقل و فراست، که ما زوریم پرزوریم ز عجز و ناتوانی ها نه. به مثل او نکویی و قباحت را نیامیزیم. به خود دنیای نو سازیم تنها از نکویی ها. چی دنیایی است این دنیا؟ همین را زندگی خوب گمان داریم، بدی را نیک.
عجب لقا یکی میگویی معمایی را که چندین روز این جانب درونی جاگهم خواب و خیالم و هنگامی که شادم یا ستیزم و وقتی شیشت و خیزم وجودم را تکان میداد و میسوزان همان را تو بیان کردی رهم را هم عیان کردی بله چون که خدا را گر به یاد آورم همانا من تنی تنها خود را حقیر و ناتوان کنم احساس ز دلتنگی و سوز بی‌علاجی تن و جانم از آن گرگانه آدم میکشد الله چنین احوال خود را من نگفتم بر کسی هرگز که اینجا هر کسی با خود گرفتار ندارد هیچ کس پروای حالم پدر با مردمان باید بکرده است به انسان زندگی عادت بکرده است ندارد مادرم یارای تحلیل نسازد از خمیر خود جدا قیل به زیر کوه مهنت دادری من و شکر و باشد خواهری من و من اقلیم پروایی ندارد به جز طاعت دیگر راهی ندارد گلی را که چو دل نازک نچیدم دیگر را که بفهمد من دل ندیدم موافق تو زیب توده ای ما اگر آری ببجا فرموده ای ما بله آنجا روم که بیسی تو هست پناهی روح از بحرم چکو هست چه خوشی که به خستی شاهی عالم مرا میکرد و هر دم مظلم که آدم نیست هرگز با تو همدم هی مگر تو نیستی آن ملعون و پرفن که از پای رهگم گشت مادر من به گفتی مردمان هستی سبب کی گفتی لغتو این تهمت خوش عجب این آدمان که در همه کار کنند آنها گناه خود به ما بار اگر آدم ندارد شوق دلرس کجا از رزن دوراغ پیکد همان روز از درختی باغی جنت که باشد میوهش خیلی بلذت نمودم مادرت از آن خبردار دلش گم زد به آن نخل شکربار مدد کردم که میل و خواهشش است مددگاری مگر عیب و گناه است شما را او بسا خوار است ضعیف و عاجز و زارا بله من این را شنیده سیاسیان زار و جبر دیده اگر من می آفریدم شما را نبوده عاجز و بدخواسته دیده خدا تکنون بگو که من ظالمم یا همانه که شما را آفریده به مردم فرق نبود ای برادر با آنها هر دو هم باشد برابر اول از آن میوه ممنوع بخورند سپس شسته گناه و خوش بگفتند از آن قصه تو خوب استی خبردار ولی حالا ندانی سر بسیار وجودی ما که با خاک خود بخت چرا خوبی و زیشتی با هم آمیخت اما بدبختی که بر سر ماست
زخواهش های شومی مادر ماست. زی بحری چیست این قهر و ملامت؟ مادر قابل مشال داور به ما به وقت و ساعت. بفهمیدش که اینجا قابل ما هابیل خدایا از چی از این شور و غمها؟ به حکم آفریدگار دو عالم این زد شد سفیدو ما محالم. ایوه مادر از امری دل هستم ببخشا خیلی درد گویم در عذابم. خدایا در همه جا هستی حاضر. چی شد بر قابلی ما گوی آخر؟ بود عاشق دلش را کس ربوده ببخشا مادر از امری دل هستم. با من اقلیم چون خورشید تابان. توی قابل بکن توبه از این کار. نیابی بخت با اقلیم از این هار. با پیشانی قضا هرچی نوشته است نمی سازد دیگه آن را کفیده است. بپرسیم از خودش این عیب هم نیست که این ساعت دل اقلیم در چیست ها؟ بپرسیمش البته بپرسیم. با گفت قبلگاه اقلیم از من مرا دوست می‌دارد بدهتم. بس کنید این شور و غمها وگرنه هر دو را میرانم از اینجا. خداوندا گناهم باز افزود بلای دیگری آمد زی مردود. بود این کاریان شیطان شداد که عقلی تو گرفت و بسری داد. چو با حکم خدا رفتم ز جنت شدم با مادرت سرسان ز هجرت. کشیدم در جهان خواری و ذلت بدیدم هر زمان صدها مشقت. کنون خواهم به اولادم رهی راست ولی مشکلتر از آن این هدایت. قابل پذیرا این عشقت گناه است. پدر را گوش کن و نخواهم خاموش باش نیرنگ بازی مکار. خودت خاموش اندازه نگه دار. بیا حابل بده این کام بگوید کند دل را خالیمان بگوید. نصیحت ها
شنیده تا به امروز خورم سپیچی تا از بوزی جانسوز شما گفتید چون افرادی پردان همه هستی بود در حکم یزدان نخواهد گر نسیم بر نخیزد زی شاخی نخل برگ هم نریزد ندارم ذره شبه در این کار که باشد این همه از دست دادار ولی پس از کیسی عشق دلی من کازان تالوده شد آبو گلی من بیگاشه تیره اخلاش ای جوان من با خود آیو از این اندیشه برگرد در پیش عشق من ناتوانم زیاد زینهار دل کندن نتونم دلی به عشق همچه سنگ سرد است هم از عشق و محبت مرد است ولی از عقل خود بیگانه من عجب مشتاقم و دیوانه من خسته شدم زبانم خسته شد عقلم خسته شد وجودم خسته شد دلم خسته شد قلبم خسته شد عقلم خسته شد فقط از عشق هستم شاد و خرسند همین است ای بی من پیش خداوند چون این شرمندگی رو کس ندیده نباشد عشقم نفسی پلیده کفایت پدر که قابل هرچی در دل داشت گفت وجودش آنچه می برداشت گفت قرار من چنین شد چاره یکتا که قربانی بود حل معما یکی قربانی آرد غله خود دیگر از چاروا از گله خود روید قربانی هاتان را بیارید که تا ساز معین بختیز به شد از خانه قلبم بیقرارم چرا بر دوستداری حق ندارم همین فکره که در سر داری حالا زمانه در سری من داشت موا چون این افکار از پا بیگونه شد همان در قلبی نسلم بفرح شد ولی آخر گناهی من چه باشد دلم را تیغ حسرت میخراشد و دنیا آمدن آیا گناه است سراپایم در اینجا بپناه نباشد دست من ناشکر اصلا قناعت را به دلها ساز مواد چیزش در وجودم کارا کرده نصیحت همه بیکارا کرده چو میمانده ما در باغ جنت شما بوده دایم در فراغت دیگر اکنون به این پرسش جوابم چرا از عیبتان من در عذابم بیشم رازه زی خدمت شکر آموز زی امروزت شود بهتر زی دیروز
کی بود است؟ به تو کی دایما غم می‌فزود است؟ به من بگشای رازی نکشاده که عقلم تیر از بود و نبوده. تو بدحق خواستگاری مرد بودی، حلاوت‌های آن را نمودی. کسی تا حال از این با خبر نیست و گفتی تو مگر مرگ این حقیقت برای ما وی وهم و دهشت و من فهمانده ده در اصل آن چیست؟ جدایی است یا وصل آن چیست؟ خواهیش چنان خواهیش که جزان پر زیاد است. حقیقت را اگر خواهی بدانی بپرس از من که به پاسخ نمانی. به من استاد شده ذات بزرگ شوام استاد با یک شرط نازک. با هر شرطی که باشد خم کنم سر. بیا اینجا. بشین. بشین. بود بسیار هر جا پیروی ما، شبی تو پیرو خوب و نبی ما. صفی ما میفزاید روز تا روز، به هر سبقت همه گردیم پیروز. اگر با ما روی جایت صفی پیش، تو را در حال گیرم نایب خویش. اگر خواهی که تو آزاد باشی برایم سجده کن تا شاد باشی. به درگاه خدای قبلگاهم نکردم سجده گرچند الهام ز عرش و فرش پروایی ندارم نخواد اکنون من به تو سجده آورم. تو که بس دور گشته زافریدگار کنون بر من بیاری سجده ناچار. مگر خواهی سعادت را به خود یار بیباید وارهی از بند بسیار. بگو این بندها بر من کدامند؟ به اطرافی تو صدها بند و دامن زی اقلیمه بود آن تا خداوند. Aka, man olmadım. Bingar ki in man. Turo toki baram. Barsui khirman. Guzashtan isfiruz, amma tu bekar. Kasi az holi tu nabvad khabardor. Barsui ghalazor aknun qadam ne. در این گرما کمی راحت بود. تو میبینی برا کی برنشسته؟ بله میبینم او باشد فرشته بچار آید آنها روزی نیک است مگر وی با ما شاد و شریک است. ولیکن نیست او از خیلی آنها که میبینیم در هر سو و هر جا. مگر ذات ملک هر خیله باشد. ملائک دائما با لطف احسان همه شدیم از تشریف ایشان. بود او خواهرم مایم همزاد من او را ناز میدیدم ولیکن بود و سببگاری نشدم. بگو که چیست معنی حیات؟ از اینجا میروم با من روان شو. روان باید از اینجا هست کاره. تو مرا در اینجا تنها میگذاری. بله خیلی بله
بپرس از وی که ما همراه باشیم. نه هرگز او رود تنها و تنها. کسان حاکم تویی؟ تو از کجایی که بر دلها میره بیادابی جدایی؟ بود و پروردگار نه و پیندار بود حکمش چو حکم آفریدگار. مرم قابل که ملعون و لعیم است، خصالش مثل شیطانی رجیم است. به تقدیرت بدهتن باش دل شد اگر عشقی تو چون عشقی من بود. اگر عاشق تویی مثل من باش و اگر صادق تویی مانند من باش. زیبالیت هم فزونتر دوست دارد. بله فزونتر. آیا این گناه است؟ گناه؟ نه این زمان ها گناه نیست. به اولادت ولی آن صد راه است. نخواد اولادی ما از روی قسمت ندارد هیچ با هم مهر و شفقت. نرو قابل به راهی رسمی ملعون که بختی تو گردد دیگرگون، که راهی او اصل راهی او مفهوم باشد، خیالش پوچ و نامعلوم باشد. همین عشق شما که از اله نگویم من که حالا این گناه است، ولی اولاد زین پس در حقیقت گناه آلوده گردد در محبت. ثواب و هم گناه هرچی دارم نباشد هیچ اندر اختیارم. ما همه بنده های ناتوانیم، به دست خود کاری را نتانیم. اگر مثل شما من هم در اول وجود داشتم بیچاره و شر، به مانند شما کردم عبادت، چه فخری داشتم از زیر زحمت. ولی آن جنتی بس پاک و مکنون شما بودید بیچکمات و مفتون. همان کفسر، همان آبی مصفا، همان آهنگ جانبخش و دلارا که شوق و ذوقتان بیدار میکرد، به وصل صاحبش هم زار میکرد. نشد بر ذهن من آنها موافق، به غشیان و به نفرت گشت لایق. عجب شیرین سخن استی و دانا، بشد حرفهای تو بر من گوارا. جمالت همچو کفکر در فروغ است، ببردی عقل من این چی نبوغ است. ولیکن فتنگر هستی و کذاب سراپا حرف تو کذب و دروغ است. نمیگویم دروغه، هر کی را پرس اگر باور نداری از هوا پرس. چی خورده است و چی را دیده است؟ از او مگر شیطان فریبیده است؟ از او پرس. چی کار زیشت کردی؟ زراعت گناه را کشت کردی. جوانیت پسی سر شد به جنت، ولی ما را نباشد خوابی راحت. چنانه که همان شیطانی ملعون تو را از ره زد و گردید ممنون. سوال میدهد با رمز و تمثال، جوابش را ندانم. مانده ام به جای آن که من از وی کشم دست، شوم بر حقهای خوب او مست. مجالم نیست عقلم شد غایب، به وی میل و هوس دارم عجایب. دو چشمش همچو الماس درخشد، سخنهایش بر من راحت ببخشد. این آنم می رود از دست یا رب، بشد این کاسه صبرم لبالد. بیا قابل زی قید او رها کن، مرا از دست این ملعون جدا کن. نه مترس از وی، نه دیو است و نه جین است. درون سینه‌اش خالی زکین است.
نه افریشته تو نه خداوند، ولی با عقل و ادراک و خیرتمند عجایب مخلوقی. نه عشق داری، نه کس را عشق ورزیدن گذاری. خیرات با عشق کی گنجد به یک جا؟ چو عشق آمد ندارد عقل موا. تو قابل عشق را در دل نگه دار که آن بهر ضمیری نیک در کار. ضمیری نیک. زشق تو شدم تقلید اینجا. نبودم این چونین عاشق به دنیا. خیال خوشتر از یادت نباشد که سویم دانه خوشبختی پوشد. به آدم لک طبعا شد قباحت، به قلبش جا نشد هرگز محبت. امان جرمی پدر که بود آنجا بیاورد از ما و تو به دنیا. اگر چنده که حالا نیست بسیار شود فردا فزون خیلی گناهکار. برای نسل آسی و دریغا پدر شدن برایم شرط آیا نه. جوانی تو عشق و محبت دیاد هر دم به من شادی و رغبت. ولیکن عمر این احساس کوتاه بیارد عاقبت آن حسرت و آه. گواه ایامی شومه که گذشته است. برای ما فقط آن داغ مانده است. دروغ است این حیات، مرگ است حقیقت. کنون دانستم از روی قسمت. نمیدونم که در پیشم چه راه است. ولی دانم که بخت ما سیاه است. تو قابل عقل خود را کار فرما. اشارت های من هستند فهما. به تو فهمانم اسرار یگانه که بود آن میوه جنت بهانه که به آن نیز میماندید محجور.
شما را بیگمان میکرد و بود. اگر خواهی بدانی که سبب چیست همه این سوز ساز این تابوتاب چیست بیا با من که اسرارش گشایم به چشمی تو حقیقت را نمایم از آن خانه بگردد اشتیاق روم با تو بس از این صبر و طاقت آیا خوبی؟ آیا انسانی رهگو؟ به حال خود گذار این قابلیزا عذابش زد باشد های علمدار شنیدی با پدر آخر چه ها بود سخنهای قبیح و ناسزا بود چنین آسیزی چیزی نیست رازی نه آینده و امروز ماضی جهان پهنای زیبایی سندوز گشاده چشم گلهای دلافروز خدا بر ما چنین نعمت رساند و تفسیفش زبان عاجز میماند عجب وقتی بلند رسیم که ما هم در این گلشن نشسته شاد و خورم حیات ما خوش و آباد باشد از این منظر خدا هم شاد باشد یقین کرده از اینها را شریعت در این بابا سخن کردن چه حاجت تو محبوبی منی بشک و تردید که حکم شریعت هم بیزید سبا از بین زلفت شد معطر از آن گلغنچه ها باشد منبر شدم مست از زلفن برافشان به حسن روی تو مفتون حیران بیا بر سیل گلشن یه برای نشاط و شادی خوشی ببر نسیانی من مزروی آدم میجوید دایما مردی حقیقت چون تشنه که امید میجویم حیاتشی من آتشی میگویم و وقتی شام بینی بحر آتش بود موجش مثال شوره آن نظر سازی اگر بر آسمان ها ببینی ابر حتی سرخ و سوزان ولی نیکو نظر سازی دروغ است همان آتش بود خورشیدی تابان اگر از سنگ روید نونهاله ضرر نارد به وی هرگز شماله به یک سو واگذار این جوشنت را به تیغ عقل خود کش دشمنت را اگر انسان هنر داری تو بیشتاب شوی در هر میدان ظفریاب با من تختی سرای لاجوردی عجب دنیای زیبا کشف کردی تو حالا این همه از دور دیدی اگرچه جاذب و پرنور اگر از تصدیق ببینم چون بگردم عجب مفتون عجب مجنون بگردم مگر تو بوده ای مفتون و دلریش به زیبایی واقعی از این پیش بله دل داده بودم گویمش راست به اقلیمه که در حسن یکتاست همه زیبایی عالم سراسر نمیگردد به حسن او برابر اگر داری چنین صاحب جماله چرا از وقت خود این قدر مالی پدر گویا که این عشقت گناه است چه گفتی در جواب آیا گواه نگفتم هیچ او قبلگاه است مگر تو دادرت هم دوست داری بله همچون برادر خشواری دیگرها هم فرابس دوست دارند پدر با وی قریب‌تر هم خداوند بله چون پدر همه را دوست دارد چه جای شبه من هم دوست دارم تو پینداری که آن پروردگارت از این مهرت به تو رحم نماید و تو نه بلکه بهر دوست دارش دری جنت به حابیل میگشاید به ذهنم هم نمی آید چنین ها تو غافل از کجا میدانی این پا خیالم گشته با چیزی دیگر بند
ترین هستی عجایب با خداوند. ولی تو با خدا دائم کرازی. شما سیاره را فاجعه کرده. از این چی میخواهید ای ذات جاوید؟ برای حکمرانی باشد این کار. برای حکمرانی؟ این چی اسرار؟ به تو فهمانم اسراری بزرگه که آن باشد ضیافکاری بزرگه. من و او را تو میدانی که آیم که ما به انتها دو ابتداییم. شما چی خواهشی ناچیز داره بدین تخم وصال او بکاره. به ما واصل شدن در چرخ اخضر یقین دان که به مرگ است آن برابر. و من تخت سرای لاجوردی عجب دنیای زیبا کشف کردی. شناخت و عشق اگر مرگ است بر من کنون هرگیز نمیترسم ز مردن. به قلبت گوش انداز ای بصیره. صدای انتقام باید ز حسرت. برای حق شناسی دو برادر به قربانی همه آماده است. در این باره چی میدونی به من گوی تا که نگردم با هر سوی سرسام. نمیخواستم بگویم لیک ناچار مرا از بس که تو ساخته آن بادا. خبر داری که دیشب دادری تو به صحرا رفته بود با خواهر تو. چنان کردند آنجا عیش و عشرت کز آن شد غلغارت با کراهت. کنون این غله مطلوب کی دیگر؟ خدا قربانیت را کی پذیرد؟ دروغ هستن. این تهمتی خوش هوایش بهتر از نکت مشک که حابیل دادن من نخیزد زی دستی نگاه خیانت. و تو کی میدی از قول و کفالت که از دادن نمیخیزد رضاوت؟ همان روزی که حابیل شد تولد نبودش انتخاب اختیارت. کنون هم دوست بودن یا که دشمن به دستی او نباشد این ز قسمت. حقیقت جسته آخری کار بماندم لا بین چار دیوار. بفهمیدم در این چرخ مینو ندارم قدر و قیمت. یک سری مو بیراو بر منزل خود رفیق یافتی تاب دل خود. حقیقت را فقط بکافتی تو در آن راهی قسمت یافتی تو. بیراو قربانی و خیرات بزنید. در آنجا نسل آدم را بیفزای برای خوردن و نوشیدن و کار
برای خنده و گریه بسیار. ولی آگاه بسازم که زینهار گناه کرده مگو ما را سببگاه. حمام اغواگر و ملعون و غدار تو را برای بد کرده گرفتار. این چیه؟ این برای حابیل و تو باری نیکو به قربانی شرید آماده هر دو. کی گفتیم که رضا هستم به این کار و قربانی نیم هرگز طلبگاه. به تو فرض است این شرط و ضرور است. بیترسم از خدا قهرش که زور است. تو باشی آتشی عشقم دلاور که هستی شیر دل ناترس و بافر. با میدان تو بگمان سر بی سر سپاهی زیهابیل هم برایم قوی تر تکیه گاهی. انا بگویی دادرت هم آمه هاید این سو. به من دگانه بای دادر نیست او. خابیر بگفتا خواهری ما راز خفته مگر این راست است؟ بودی با فرشته؟ دروغ هستی نبودی وی فرشته. چرا هم صحبتی با وی نشسته؟ گمان دارم که چون بدخواهی ما است. به انسان ها بود او دوست مگر تنها ازید است هم خور نیکوست. مکن به دستی شک و شبه به ما در ره مشبه او یگانه. بیرو خواهر بیرو ای نور دیده به قربانی ما فرصت رسیده. قسم بر پاکی من ای برادر ببخشاید به تو ایمان و باور. خداوندا ببخشایم دیگر بار. گناهکارم گناهکار. خداوندا توی صاحب ملک آدم ببخشی نعمتی بسیار هر دم. خداوندا دو فرزندم به هم اندر تلاشند که یار و همدم اقلیمه باشند. از این احوال پیچیده شدم مات به درگاه تو میسازم مناجات. نمیدانم کنون این چون و این چند زی قهرت میهراسم ای خداوند. خداوندا تو قربانی آنها را بها کن مرا از بند این مشکل رها کن. همه گپ را به ازی درس کردم. کنون هر دویتان به او سپردم. به دست اوست هر تقدیر و قسمت. خونه دست تخت دل هر دو عبادت. بیان را پسر بزرگی تو عبادت را تو سر. در این کار اینقدر عامل نباشم. تو سر کن که با آن مایل نباشم. خداوندا توی صاحب ملک آدم ببخشی نعمتی بسیار کردم.
همه ماتم از تو باشد، همه عزم و ثباتم از تو باشد. همین قربانی هم بنامت آمد، قبولش کن که آن انعامت آمد. حمد و ثنا بنامت، حمد و ثنا بنامت، مشکل کشا مقامت، صد شکر لطف آمد. ایا معبودی ناپیدا و پنهان، تو هستی عاشقی همه یاران، به یاران خودت رزاق یکتا، به افصافت بود مشغول دنیا. اگر محتاج قربانی مایی بگیر آن را، اگر لطف نمایی. اگر تو تشنه خون مال را گیر، وگرنه خله این بنده بپذیر. تو مقبولت خدایا گیر کشد، وگرنه هرچی خواهی اختیار. همه گفتار آن پستک بود حق. میگفتا غلزار تو حرام است، قبولش در خیال پوچ خام است. ایا حبیب بکردی عیش و عشرت، بکشتی تو مرا با آن خیانت. نه تنها آن چمن پامال کردی، حیاتم عشق من پامال کردی. کنون دیگر امید و چارم نیست، در اینجا تکیهگاه و بارم نیست. فلک چون تشنه خون است و غدار، پسندیده همان و خونی جاندار. عبادتگاهی او ویران کنم من، با خاکش این زمان یکسان کنم من. مشو نزدیک هرگز تو با اونجا جزایت میدهد. هی توانو بزاری عبادتگاهی مردم خانه او است، نهایت راست با او دشمن تو است. بزاری خنجر تیز مقدس بخفتد گوسفند پای لرزان. از آن فواره خون گلویش شود بیچاره مادر بس پریشان. نخواد او از خون ریزی دارد راه. کجا اینجاست حکمت؟ کو حقیقت؟ برادر جان مشو نزدیک هرگز تو بازه. اگر خواه قربانی دیگر مرا قربان کن. ای برادر به قربانی نمیارزی تو. گمشا برابر حال خود ما گمشا. نفهمی هیچگاه این دلی ما، ندانی معنی آب و گلی من. کسی که دادرش کرده خیانت با درگاه خدایی که منیر است.
سرشار عشق اما حقیر است. نمیگردد مگر دیوان آخر شاید کسری دلش مکن تهمت به تدبیر خدا. بس که بدتر می شود حالت از این پس که این قربانی پاک و مقدس حمایت میکنم از قصد هر کس. حقیقت همچو خون شهدی درخشان نمیتوانی بکشی آن به دامان. پذیرفته است قربانی حابیل چگیل بکشاده شد حل گشت مشکل. چون این فرمان حق به قیل و قال است کنون اقلیم بر حابیل حلال است. نمی‌سازم به این فرمان مراسم نمی‌رازه به این تخت اسوان. همه این حکمتان کذب و دروغ است. دروغ است نهادی به فراغ است. به چیز من کنون باور ندارم. سر دارم بلستر بار ندارم. عبادتگاهی ها ویران کنم من. نشانش گم زنم در هم زنم بده راهم وگرنه می شود دل. خدای مهربان در مغز جانم به او قربانی نمی‌رسانم. اگر که خونریزی ما دوست دارد. مکن دنیای رنگین میلی دارد. حابیل برادر جان این چه کاری کردگیه؟ مکن حاضر التماس اصلا مکن حاضر. رسید آخر به تو این تیغ من سهل. این دروغ است. این دروغ است. نمیرد آدم از این ضربه سوز. فریب است. چرا تو نگرفتی از پیش من چوز؟
الشيخ ها؟ أنا برخز نايران باس ها برد عندي أنا برخز أخي أنتو تيجي ما يسترسي ها؟ Tarangos! Bakit? Ana, عجب خونه وبعد الخوني دادا جزایم میرسد اکنون زداور به دست خود کشتم دادر خود کشا باری دیگر چشمی صدیق فریاد بابا افتاد این دل چی کار داشتی تو اینجا قابل مگر خواب است ای چرخ گردان با خود آلوده رنگشم دیگر بود چی حال داشتی تو اینجا؟ خابیل بدلها چرا خاموش بینشستی در اینجا؟ تنش سرد نمیره گیرد نفسم خدایا بر شریما این چی؟ محترم آیا خوابین آیا این مرد دل سنگ کجا بوده که بال بدین رنگ تو آخر پهلوان سه جنگا نکشتی از چرا آن گنگ درمان چون یخ سرد است مرگ آیا مادر ای های دادار بیشد در عالمی ما قتل و کشتار پدر مادر
دنیا پدید آمد. من آن را کشف کردم اولین بار و یا خوابی دهشتناک دیدم. در این غفلت سرا اندک خونیدم، ولیکن بر حسب اراده شدم بیدار و شد چشمم کشاده، ولیکن دادرم تو دیده پرشید. همانو رفت و بر خوابی جاوید. چی میبینم خدا؟ شد روز من تار، مگر خوابم کنم یا اینکه بیدار؟ بگو هابیل که کشته است. بگو هابیل که کشته است. پسرجان نهاد ای زن توی خمچین شیطان. میشم ساکت، مگه حرفی زیاده که او بر آشیما زهرش نهاده. ایا هابیل، ایا فرزند دلرش، زی جرمم از خدا آید جزابش. ندارد عقل و ادراک اندک اندک، کند هر کس حذر از این پلیدک که در روی زمین تخم قضا کاشت، زی دهر آسودگی ام برداشت. بیکرد رحم و شفقت از دمش یخ، جزای وی کنون اعماق دوزخ. شود سرگشته چول و بیابان، کند پایش فلج خار مغیلان. تو مرگی به جهان آورده امان، درونی رحم خود پرورده امان. برادر کش بیشتر از چشمی من دور، کی هستی بر همه اولاد منفور. پدرجان بزرگم که بگاه به مثل کوهی خارا تکیهگاه شدم بیچاره بود. پس دادم گنجی من را منستد. حیاتی خوبتان را سوختم من با یک پول، های تو را بفروختم من. به دوش خود گرفته جسم هابیل، بگردی سر به سر اقصای عالم. جسد را میبری تا آن زمانه، نماند از غرور تو نشانه. برو اکنون، برو حکمم بجا آر، به این به کتف این بار وزنینت ببردار. خواهش میکنم مرا با او تنها نمانید، مرا زینجا نرانید.
خداوندا یا غفار یکتا تولا میکنم این جرمم ببخشا. برادرهایی با تمکیل و بباد با من هم درد گشته رحم آرد غباری این دل پرخون براره در آغوشی شما فسین بودن نمیگیرد مگر این جسمی بجا. و یادت هست؟ قابل موتری که درون ارچزار سبز انبر همه راندیم اسب خود هر شد رسیدی چنگی و تا چرخی نیمه شدی غلغل فکان تقاسی پایش زیهار شد آمدی عکسی صدایش به استقبال ما خرسک زدی که زی شادی گویا خرسک زدی که ولی امروز تنش سرد و بی‌وفایان پسندگی راهشان نشتر بپاید بگردد پایها پر زخم و پر خون شود معزوندر از آن قلب معزن. چی کردم حابیل اصلی من پرنده زیبای جرمی من خط آمدی کن. چرا شب و داد سرد است دریا چنین قهر و غضب از چیست دریا؟ و یادت هست؟ قابل دادری من بودیم با آبی یک جان و یک تن همه دیدیم زیان واجش نوازیش با جا آورده آن هر ناز خواهیش به مثل مادری با رحم و شفقت ببخشیدی به جان ما حلاوت. ولی امروز تنش به روح و جان است به دشمن هر نفس باری گران است. ایا دریا بگیر این باری دهشت گناهم را پیشای از روی شفقت تو هم سر میکشی این چی مصیبت از آبان بی نهایت بی نهایت. فلک هی به ستون آسمانی با امر حق بمایان سایبانی فیغانم را گوش کن برداد من است برادر کاشمم ناچست چون خاص بینه مرهم بان خال گشته این دل در آغوشت بگر این جسم حابل رود اوجی فلک گردد ستاره شود چون ماه یاکی ماهواره که شمس و قمر را دوست میداشت به مرزی سینه خود میر میکشت نگاه کرده با هم او آیه میخوام به درگاه خدایش بالا میبود. چنین رفتاریان پرورده ای پاک نشانی تلکشانیش با افلاک نمیره بشیدم
ولكن من لام میمد نمیگیری تو همراه اگر این کار باشد نیست تدبیر اگر این کار باشد نیست تدبیر بگیری جانی من جانی برادر جانی ایا قابی توی مایوس و غمگین بیمانده تو بزیری بوری وزنی خورم چون گور گورو من با یک دم تو هم یابی نها از این غصه و غم باشد اگر بر این سزاوار نمیکردم چنین بردار بسا خم گشته از غم جسته ای تو نیم بیفاق به این غصه ای تو شخالاسا خورم که کس نداند که جسم او نشانه هم نماند بیاو دور از ذره ذات افتر نبخشم ذره از جسمی دودار مالش مکن باور به هر گرگ و شغاله به آنها از سید به ملاله به حیوان حیف باشد خودت خود به جان تو شود درمان خودت خود بیاو گم شو که دیدارت نبینم به جز اغوا دیگر کارت نبینم خداوندا گناه های ما ببخشای به درگاه خودت روحم پذیرای جهالت چشم ما رو کور کرده است که دیوی وسوسه پرزور کرده است اکا دستم بگیر دست خود ده بکن شفقت سرم برزانیت ده به اقلیمه تنها تو هستی دلبم سپاریدم شما را بر خداوند عجب حال مرا هزار مستعد اگر میمردم از آن بود بهتر خرابم بیسرم پر استرابم بیکابم مردن و آن را نیابم پدر جانم بیرانید ذات بدکش بیا در پهلوی فرزند دیرش عابد برخیز عابد چی گپ شد که فیخانت رو شنیدم عجب خوابی دهشتناک دیدم پدر جان بر همه جانزاد عالم بکردم التجا هر لحظه هر دم کسی هرگز نشد پشت و پناهم نمیگیرد به دوش خود گناهم
نکردم بیهوده با تو نصیحت که آگاه باش از تضاد قسمت. برایت این همه درس حیات است، برایت عبرت و راه نجات است. ببردارد زمین هر درد و داغه، به ما یاری رسان مانند باغه. فقط گیرد زمین او را با آغوش، چنین حکمت مکن از را فراموش. در شبی وصلش فراقی ماهی گردن فارغم. این چونیه ماهی یک من دارم در آن رفیق جان. میفهمیدم برایم دیگر راه نیست، علاج نیست، بیچاره هستم. خداوندا ببخشا بنده های پرگناهم، نگه می دار دایم در پناهم. بدا در جانم از جنت بده جای، بکردم توبه ها یا رب ببخشا.